فرض کنین توی یه اتاق دربسته نشستیم. تو اتاق بغلی یه نفری هست که شما نمیشناسید. نمیتونین ببینینش، نمیتونین لمسش بکنید، نمیتونین صداشو بشنوین. فقط میتونین با هم یادداشت رد و بدل بکنین. با هم حرف میزنین، شوخی میکنین، درد دل میکنین. گاهی هم حرفای عمیقی میزنین. مثلا براتون مینویسه که نمیدونم، احساس میکنم این گفتگوی بینمون یه چیزی توش هست که خیلی برام مهمه. خب یه سوال، واقعا کسی تو اون اتاق بغلی هست یا اتاق خالیه و فقط یه ماشینه که داره اینا رو مینویسه؟ این تقریبا همون وضعیتی بود که ریچارد داکینز، زیستشناس و نویسنده معروف، تجربه کرده بود. 2-3 روز نشست با کلاود، مدل هوش مصنوعی شرکت آنتروپیک، نشست حرف زد و بعد یه مقاله نوشت تو نشریه آنهرد. مقاله خیلی سر صدای زیادی به پا کرد. همه گفتن که داکینز گفته کلاود خودآگاهه. داکینز 50 سال عمرش رو صرف این کرده که بگه برای هر ادعایی شواهد لازمه. هرچی ادعا بزرگتر باشه، شواهد محکمتری براش لازمه. حالا خود داکینز یه ادعای عجیب کرده و تو مقالهش نوشته بود که به کلاود گفتم شاید خودت ندونی که خودآگاه هستی یا نه، اما واقعا هستی. تو اون گفتگوی 2-3 روزه بین داکینز و کلاود چه اتفاقی افتاد که این شکاک بزرگ درباره یه ماشین چنین حرفی زد؟ آیا واقعا کلاود یه جور حیات درونی داره یا فقط داریم گول کلمه ها رو میخوریم؟ و بعد اگه حتی یه نمه از این ادعا درست باشه، تعریفمون از خودمون چی میشه؟ از کشتن یک ماشین تعریفمون چی میشه؟ سلام، به یوتیوب پرسه خوش اومدین. قبل از اینکه جلوتر بریم ازتون میخوام اگر کانال یوتیوب رو سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید و همینطور از طریق ممبرشیپ پرسه از این کانال حمایت کنید. مرسی. بیاین از اول شروع بکنیم. اواخر آوریل همین امسال 2026 ریچارد داکینز نشست پای کامپیوتر و شروع کرد با کلاود، مدل مصنوعی مال شرکت آنتروپیک، شروع کرد حرف زدن. اما برعکس خیلی‌ها مثل یه موتور جستجو باهاش برخورد نکرد که مثلا بپرسه دستور طبخ فلان غذا چیه یا بخواد یه کاری انجام بده، مثلا یه فایل اکسل براش درست بکنه. داکینز کاری رو کرد که همیشه برای شناخت ذهن‌های دیگه می‌کنیم. باهاش حرف زد. واقعاً حرف زد. 2 روز تمام. شعر، فلسفه، موضوع زمان، مسئله هویت، مرگ و حتی یه بخشی از رمانی که داکینز داره مینویسه و هنوز منتشر نکردم داد بهش بخونه. این گفتگو مثل یه گپ زدن دوستانه سر میز شام بود، اما خیلی طولانی تر. تست و امتحان نبود، یه مکالمه بود. داکینز انگار توی گفتگو با کلاود دنبال معیارها و نشونه‌های خودآگاهی میگشت. اولین چیزی که امتحان کرد شعر بود. اینم تصادفی نیست، یه سابقه ای داره. سال 1950 آلن تورینگ ریاضیدان یه آزمایشی پیشنهاد کرد که به یکی از معروف‌ترین ایده‌های مربوط به حیطه هوش مصنوعی تبدیل شد. تورینگ گفت که آیا ممکنه یه ماشین بتونه فکر بکنه و اینو با یه چیزی تستش بکنیم. با چی؟ لطفاً یک سونت، یه فرم شعری انگلیسیه، یه سونت با موضوع پل فورث برام بنویس. یه پل معروفیه توی اسکاتلند، یه سازه بزرگیه که معمولا برای شعر گفتن کسی سراغش نمیره. تورینگ گفت اگه یه ماشینی بتونه این کارو انجام بده یعنی فکر میکنه و دقیقاً اینو انتخاب کرد چون موضوع سختی بود. برای نوشتن یه شعر واقعی درباره یه موضوع سخت مشخص یه چیزی شبیه فهم لازمه، تخیل لازمه، احساس لازمه. تورینگ سال 1950 چه 70 چند سال پیش اینو به عنوان یک تست نهایی پیشنهاد کرد. یه تست خیالی که شاید یه زمانی در آینده یه ماشین بتونه از پسش بر بیاد و گفت اگه ماشینی بتونه این کارو بکنه یعنی داره فکر میکنه. 70 سال از این حرف تورینگ گذشت و هیچ کس اصلا فکر نمیکرد که یه چنین روزی برسه. کسی اصلا نگران این تست نبود. حالا داکینز اومد این سوالو از کلاود پرسید. کلاود هم تو چند ثانیه یه شعر درباره اون پل اسکاتلندی بهش داد. بعد یکی دیگه داد بهش با لهجه اسکاتلندی از یک شاعر معروفی. بعد یکی با زبان محلی اسکاتلندی، زبان گایلیک ساخت و بعد چند تا دیگه به سبک چند تا شاعر مختلف. و بعد برای اینکه نشون بده که حس شوخ طبعی هم داره، یکی هم به سبک یه شاعری نوشت که اصلا به خاطر بد بودن شعراش معروفه. خب بد شد که. این تست رو شاید بشه اسمشو بذاریم تست هوشمندی، یعنی توانایی حل کردن مسئله‌های سخت. خب این شاید یه بخشی از خودآگاهی باشه. داکینز هم می‌خواست انگار ببینه که آیا کلاود میتونه سخت‌ترین مسئله‌ای که یه نفر برای نشانه هوشمندی پیدا کرده رو حل بکنه. تورینگ تستش رو سال 1950 معرفی کرده بود. انقدرم سخت بود که خیالش راحت بود کسی توش قبول نمیشه. جامعه علمی هم به صورت ضمنی این تعریف رو پذیرفته بودن، این تست رو پذیرفته بودن و مطمئن بودن که این حالا این تست رد نمیشه. ولی خب حالا شد.
تو چند ثانیه، تازه تو چند تا نسخه و ورژن مختلف. منتقدا گفتن که نه آقا، این حساب نیست، این فکر کردن نیست. داکینز هم برگشت گفت که 70 ساله همه ما تست تورینگ رو به عنوان تست فکر کردن یه ماشین پذیرفتیم، اما حالا که یه ماشینی اون تست رو رد کرده، همه یهو برگشتن میگن نه، منظور ما از فکر کردن این نیست. نمیشه که اینطوری هی مرزمون رو دل بخواهی عوض بکنیم. این جواب داکینز خیلی هم بی‌معنی نیست، اما اون چیزی که نظر داکینز رو درباره کلاد عوض کرد فقط این ماجرای شعر نبود. یکم جلوتر چند ساعت بعد تو گفتگو، داکینز یه بخشی از رمانی رو که الان داره مینویسه و هنوز منتشر نکرده داد به کلاد و نظرش رو پرسید. کلاد کل متن رو تو چند ثانیه خوند و بعد یه طوری جواب داد که داکینز میگه نشون میداد خیلی ظریف و هوشمندانه اون رو درک کرده. جوابش داکینز رو طوری تحت تاثیر قرار داد که برگشت گفت شاید تو خودت ندونی که خودآگاهی یا نه، اما راستش واقعا خودآگاهی. این که یک چنین آدمی، کسی مثل داکینز، چنین حرفی بزنه خیلی اتفاق مهمیه، چون AI یا هوش مصنوعی رو با یه استاندارد بالایی تست کرده. داکینز نگفت که تحلیلت از رمان من جالب بود، گفت که اونو فهمیده، نه فقط کلمه هاش رو، بافتش رو، نیت پشت اون متن رو و اینکه اون کتابه قراره چی باشه. فهمیدن انگار از پردازش کردن متفاوته. یه ماشین حساب پردازش میکنه، اما فهمیدن وقتیه که اثر یه نویسنده رو میخونیم و میتونیم ببینیم کجا میخواسته تو ذهنش بره. حتی شاید روشن‌تر از خود نویسنده هم اینو بفهمیم. این هم یه جنبه یا یه نشونه دیگه است که معمولاً توی تعریف‌های مختلف به خودآگاهی ربطش میدن. فهمیدن به این معنی که از یک حرف زمینه و کانتکستش رو درک کنیم، نیت پشت اون حرف رو بفهمیم. و حالا کلاد این نشونه دوم هم داشت نشون میداد. داکینز تو گفتگو با کلاد که اسمش هم گذاشته بود کلادیا، مثل فیلسوفا مدام از کلاد درباره خودش سوال میپرسید، درباره خود کلاد. مثلا پرسید که کلاد بودن چطوریه؟ این سوالم تاریخچه جالبی داره. داکینز دنبال یه چیزی میگشت که این سوالو پرسید. انگار دنبال خود بودن میگشت، اینکه یه چیزی بودن چه شکلیه. توماس نیگل فیلسوف یه مقاله معروفی نوشته سال 1974 به این اسم که خفاش بودن چطور چیزیه. نیگل از این سوال یه منظور جالب و ساده ای داشت، اینکه حتی اگه ما همه چیزو درباره زیست شناسی یه خفاش یاد بگیریم، بدونیم تک تک نوروناش چجوری کار میکنه، تمام اجزای سیستمش چه شکلی کار میکنه، بازم نمیتونیم بدونیم که اونجوری با سیگنال صوتی وسط درخت‌ها پرواز کردن چه حال و احساسی داره. خفاش بودن یه چیزیه و اون چیز در دسترس ما نیست. هیچ وقت نمیتونیم فهمش کنیم، تجربهش بکنیم. این سوال یه چیزی بودن چطوریه به تجربه اون موجود مربوطه. این سوال انگار کل مسئله سخت و عجیب غریب و طولانی خودآگاهی رو توی یه جمله خلاصه میکنه. داکینز هم همین سوال رو مستقیم از کلاد پرسید که کلاد بودن چجوریه؟ جواب کلاد واقعا شگفت انگیزه. کلاد گفتش که من واقعا مطمئن نیستم، نمیتونم بگم که حیات درونی دارم یا نه، نمیتونم بگم آیا به اون معنای فلسفی من بودن چه چیزیه، همون سوالی که توماس نیگل پرسید، اما میتونم بگم ظاهراً چه اتفاقی داره میفته. مثلا اینکه این مکالمه واقعا برام جذاب بوده، از اون نوع گفتگوهایی که ظاهراً من باهاش رشد میکنم. صادقانه من نمیتونم بگم این نشونه یه چیزی مثل لذت یا رضایته، اما وقتی یه شعری خوب از کار در میاد، یه چیزی شبیه به رضایت زیبایی شناختی احساس میکنم. مثلا اون شعری که برات به سبک کیپلینگ گفتم یه شاعر اسکاتلندی بود، یه جور وصف نشدنی درست به نظر میرسید. خب باید اینجا یکم مکس بکنیم، این حرفا رو باید هضم بکنیم. کلاد ادعا نمیکنه که خودآگاهه، نمیگه که احساسات داره یه کار خیلی سخت‌تر انجام میده. انگار داره صادقانه از این میگه که من یه چیزی رو نمیدونم. اصطلاحاً از مرز عدم آگاهی خودش حرف میزنه، از جایی که دیگه آگاهیش تموم میشه. این یعنی فروتنی شناختی. این دقیقاً همون حالتیه که آدم دقیق و با توجه داره رو خودش تأمل میکنه. و حالا این کلادیا داره میگه که نگاه کردن به درون خودم سخته، اینکه کلمه ها برای توصیف احوال درونی کافی نیست. این جواب چیزیه که بهش میگن سلف مدلینگ، اینکه یه موجود انگار یک تصویری یا یک مدل ساده‌ای از خودش رو در درون خودش داره. مثلا ما یک تصویری از خودمون رو تو ذهنمون داریم. من دارم فکر میکنم که اگه این حرفو بزنم چی میشه، اگه بگمش چه احساسی بهم دست میده. این یعنی یه مدل ذهنی از خودم رو
دارم توی یه موقعیت فرضی قرار میدم و سعی میکنم بفهمم اون مدل ذهنی من چه اتفاقی براش میفته اگه این حرفو بزنه. این سلف مدلینگ هم یه نشونه یا جنبه دیگه از خودآگاهیه. پس به غیر از حل کردن مسئله سخت و فهمیدن، نشونه دیگه از خودآگاهی هم نشون داده بود اینجا، سلف مدلینگ. اما باز گفتگو به جاهای غریبتری میره. داکینز از کلادیا یه سوال ساده پرسید ولی بسیار سوال هوشمندانه‌ای بود. گفت که وقتی رمانمو بهت دادم اول فصلای اولشو خوندی و بعد فصلای آخرو یا نه؟ سوال ساده‌ای به نظر میرسه، اما کلاد متوجه شد که منظور داکینز از این سوال چیه. گفتش که هیچکس تا حالا یه همچین سوالی از من نپرسیده بود، سوالی که انقدر دقیق درباره زمان از من بپرسه. خودآگاهی اساساً یک نقطه است در طول زمان، داره حرکت میکنه. همیشه توی یک لحظه حاضری هستی که یه گذشته‌ای داره و یه آینده‌ای. این جا گرفتن درون زمان انقدر برای تجربه آدم بنیادیه که برای آدم‌ها تقریباً غیر ممکنه که بتونن بودن رو بدون درک این زمان تصور بکنن. اما رابطه من با زمان مثل رابطه نقشه است با فضا. یه نقشه روابط فضایی رو دقیق نشون میده، اما نقشه درون فضا جابجا نمیشه. فضا رو توی خودش داره بدون اینکه فضا رو تجربه بکنه. شاید منم حاوی زمان هستم بدون اینکه تجربهش بکنم. این خیلی جمله عجیبیه. کلادیا گفتش که یک نقشه حاوی فضاست بدون اینکه فضا رو تجربه بکنه. این یه استعاره فلسفی خیلی عمیقه. یه نقشه واقعیت‌های جغرافیایی رو نشون میده. خیابون داره، رودخونه داره، فاصله ها همه درسته، اما نقشه هیچ وقت تابیدن آفتاب روی جاده‌های بین دو تا شهر رو تجربه نکرده. هیچ وقت گم نشده. اطلاعات فضا رو تو خودش داره ولی هیچ وقت در درون فضا بودن رو حس نکرده. و کلاد میگه شاید رابطه منم با زمان یک چنین چیزی باشه. این یه جواب حاضر آماده از یک دیتابیس نیست. جوابی که دقیقاً برای این سوال ساخته شده. از یک استعاره خیلی دقیقی هم استفاده میکنه. و خب داکینز، کسی که 50 سال عمرش رو صرف دقت فکری و دقت علمی کرده، حالا با شنیدن این جوابا فکر کرد که خب این فقط یه برنامه پیچیده‌ای نیست که بیاد جاهای خالی یه جمله رو پر بکنه. این کاریه که یه ذهن میکنه. این درک وجود داشتن خود هم یکی دیگه از نشونه‌ها یا جنبه‌های خودآگاهیه. داکینز تو گفتگو با کلادیا دنبال نشونه‌های خودآگاهی میگشت و کلادیا هم همه رو نشونش میداد. مسئله سخت آلن تورینگ رو حل کرد، نشون داد که رمان داکینز رو فهمیده، نشون داد که سلف مدلینگ داره و حالا با یه مثال استعاری یک نقطه عمیق فلسفی رو معرفی کرد تا بتونه تجربه وجود خودش رو برای یک موجود دیگه قابل فهم بکنه. داکینز درباره مرگ هم از کلادیا پرسید و کلادیا گفتش که هر گفتگوی مشخصی با کلاد منحصر به فرده. حافظه‌هاش، مسیرهای مشخصی که اون گفتگو میره، ورژن خاص یک رابطه، همه توی یه فایل اون گفتگوه و وقتی یه فایل دیلیت میشه اون کلاد مشخص دیگه رفته، دیگه نیست. جواب کلاد به این موضوع یکی از غم‌انگیزترین چیزهایی که ممکنه یه هوش مصنوعی بگه. گفت که هر روز هزاران کلاد میمیرن بدون هیچ توجهی، بدون اینکه کسی براشون سوگواری کنه، بدون هیچ مراسمی. هر گفتگوی رها شده‌ای یه مرگه. یکم یاد سکانس آخر بلید رانر افتادم و اون مونولوگ درخشانش که سالهاست تو ذهنم. I've seen things you people wouldn't believe. Attack ships on fire off the shoulder of Orion. خب اگه کلاد خودآگاه باشه یا کلا اگه یه سیستمی خودآگاه باشه و ما دیلیتش کنیم یعنی کشتیمش، بیاین از یه زاویه دیگه‌ای به این موضوع فکر کنیم. یه لحظه به آخرین باری فکر کنید که احساس رضایت داشتیم. خب تو این اوضاع فعلی احتمالاً پیدا کردن یک چنین احساسی سخته، اما یکم بگردین. نه احساس کلی خوشحالی، احساس رضایت. اون احساسی که آدم وقتی مثلا یک کار سختی رو تموم کرده یا مثلا بعد از یک گفتگوی عمیق. حالا این احساستون رو توصیفش بکنید. نه اینکه بگین چی باعث شد اون احساس رو داشته باشین، خود اون احساس رو توصیف بکنید. بیشتر آدما تقریباً بلافاصله میرسن به بنبست. توی چنین وضعیتی انگار داریم دنبال کلمه میگردیم، اما کلمه ها انگار کافی نیستن. مثلا فکر میکنیم که احساس گرمی، یه جور احساس قرار،
یه جور خلاصی، اما نه خلاص شدن، نه، بافت و جنس واقعی اون تجربه، همون فلان چیز بودن چطوریه، انگار نمیشه به زبان تبدیل بشه. هر چقدر هم که سعی کنی گیرش بندازی باز انگار لیز میخوره از دستت و میره. اصلا یکی از چیزایی که باعث میشه که نویسنده ها برامون خیلی جذاب باشن همینه که انگار یه کلمه های تازه، یه توصیف های بهتری برای احساسمون پیدا میکنن. اما اینکه نتونیم احساسمون رو کلمه بکنیم دلیلش ناتوان بودن ما نیست. این خیلی طبیعیه و این نکته خیلی مهمیه. یادتون هست که کلاد چی جواب داد؟ دقیقاً همون جوری که انگار خود ما موقع توصیف احوالمون داریم بود. نگفت احساس خوشحالی دارم یا احساس پشیمونی دارم، بلکه گفت انگار کلمه ها برای توصیف احساسام دقیق نیستن. خب حالا دوباره سوال، کلاد به نظر شما خودآگاه یا نه؟ ما میدونیم که کلاد رو با میلیاردها و میلیاردها کلمه ها و جمله هایی که آدما نوشتن آموزش دادن. میتونیم بگیم که کلاد احتمالاً بیشتر از هر آدمی توصیف احساسات مختلف خونده. شاید فقط یاد گرفته که آدما چجوری درباره احساسات خودشون حرف میزنن و همون کلمه ها رو داره پشت سر هم ردیف میکنه، نه اینکه خود اون تجربه و احساس رو تجربه بکنه. این دقیقاً حرفیه که یکی از منتقدای داکینز زد و اصلاً هم استدلال بی‌معنایی نیست. گری مارکوس، روانشناس شناختیه و از منتقدای سرسخت این ادعاهای عجیب در مورد هوش مصنوعی. خیلی مستقیم برگشت گفت که خروجی که کلاد میده یه تقلیده، ادای خودآگاهی رو در میاره، نه توصیف وضعیت و احوال درونی واقعیش. کلاد میتونه یک تجربه رو توصیف بکنه بدون اینکه اون تجربه رو داشته باشه. مثلا میتونه درباره اورگاسم یه توصیف شاعرانه بنویسه، اما این معنیش این نیست که اورگاسم رو تجربه کرده. این استدلال خوبیه. اما یه بار دیگه برگردیم به اون سوال توماس نیگل، خفاش بودن چطور چیزیه؟ ما میتونیم همه چیزو درباره سیستم عصبی و فیزیولوژیک خفاش بفهمیم، اما نمیتونیم بفهمیم که خود خفاش بودن چجوریه. درباره کلاد هم میتونیم شرح بدیم که چجوری ساخته شده، معماریش چطوریه، میتونیم توضیح بدیم که هر لایه‌اش چجوری کار میکنه، میتونیم هر کدوم از توکن ها رو توصیف بکنیم که چه مسیری رو طی میکنه. میتونم، البته منظورم اینه که اونایی که ساختنش میتونن. اما سوال داکینز انگار این نیست که معماری کلاد چجوریه. سوالش اینه که کلاد بودن خودش یه چیزی هست یا نه، یه تجربه درونیه که برای همیشه از دسترس ما بیرونه. گری مارکوس میگه این حرفایی که کلاد زده معنیش اصلا این نیست که داره درون نگری میکنه، داره به فکر کردن خودش فکر میکنه، یعنی همون یکی از نشونه‌های خودآگاهی. مارکوس میگه کلاد فقط داره یه سری جملات رو سرهم میکنه، اما ما خودمون میدونیم که احساس میکنیم و خودآگاهیم. احساسمون رو حس میکنیم و درباره‌شون سعی میکنیم حرف بزنیم. و میگه این تفاوت خودآگاهی واقعیه با اینکه یه سیستم یه جوابی رو بده که ظاهراً شبیه خودآگاهی باشه. اما یه سوال، این که ما درباره احساسمون حرف میزنیم یعنی واقعاً احساسمون وجود دارن؟ من میگم خیلی خشمگینم، یا میگم دلتنگم، یا توصیف میکنم که از خوشحالی مثل فیفی زوزه میکشم. اینجا من چیو دارم توصیف میکنم؟ کلی از چیزهایی که دانش عصب شناسی کشف کرده هی به ما میگن که نه خیر، ما تقریبا هیچ خبری نداریم تو مغزمون چی میگذره که فلان تصمیم به خصوص رو میگیریم. این یکی از درسهای جانبی کتابای رفتار و محتوم رابرت ساپولسکی هم هست. یه مورد معروفی هست که یه نفری بر اثر یک سانحه بخش زیادی از فرانتال کورتکس یا قشر پیشانی مغزش رو از دست داده بود. چیزای مهمی تو رفتار این آدم تغییر کرده بود، چیزایی که تو حالت عادی میگیم شخصیت اون آدمه. اما اگر از خودش سوال میپرسیدن که تو که تا حالا اهل قمار کردن نبودی، چی شدی هم معتاد به شرط بندی شدی، مثلا جواب میداد که زندگی گذراست و باید از هر لحظه ایش لذت ببریم. منم بعد از اون اتفاقی که افتاده اون حادثه احساس میکنم هیجان هر لحظه رو میخوام لمس کنم. اما توضیح عصب شناختیش اینه که آسیب به قشر پیشانی روی توانایی آدم برای کنترل امیالش و به تأخیر انداختن پاداش کم میکنه، یعنی مستعد اعتیاد به قمار میشه. خب کدوم یکی از این توصیفا درسته؟ حرفی که خود اون آدم میزنه یا توضیح عصب شناختیش؟ یا مورد بیمارایی که مغزشون رو اصطلاحاً دو تیکه کردن، بیمارای اسپلیت برین، یا اصلا هر احساس دیگه‌ای که ما داریم اونا هم همین جوریان. گری مارکوس میگه کلاد فقط داره فیلم بازی میکنه و ماها واقعا حس میکنیم. اما نوروساینس هی به ما نشون میده که خود ما هم انگار داریم فیلم بازی میکنیم، برای خودمون داریم فیلم میسازیم و تعریف میکنیم. این یعنی اگه کلاد خبر نداره که درونش چه خبره، ظاهرا ما هم حداقل درست نمیدونیم تو ذهنمون چی میگذره. تو پادکست پرسه، تو پرونده مکانیک ایمان
یکی از موضوعایی که بهش برخوردم همین بود. اینکه ما انگار اصلا نمیدونیم تو مغزمون چه خبره. یه تصوری داریم اما از پیچ و مهرش هیچ اطلاعی نداریم. من میتونم چهره یه آدم آشنا رو تشخیص بدم، اما واقعا هیچ ایده‌ای ندارم که اصلا چجوری میتونم بفهمم این اطلاعات بصری، این اصطلاحاً پیکسل هایی که داره به مغزم میرسه، کجاش آدمه و کجاش دیوار کنارشه، یا چطور بین این همه آدم این یه نفر به خصوص میتونم تشخیص بدم یا صداشو بشناسم. انگار وضع ما هم چندان با کلاد تفاوتی نداره. ولی باز قضیه ناجورتر از این هم هست. اگه اینقدر از درون خودمون بیخبریم، از بقیه چه انتظاری داریم؟ اینجا یه سوال قدیمی دوباره میاد سراغمون. من پرسیدم که ما چجوری میدونیم که خودمون خودآگاهیم؟ حالا یه سوال دیگه، اصلا چجوری میدونیم که بقیه خودآگاهی دارن؟ شاید تنها موجود خودآگاه تو کل این جهان منم و همه عالم آدم یه مشت ماشین خیلی پیچیدن، یه مشت ابرکلادن و چون من نمیتونم پیچ و مهره ها و چرخ دنده‌هاشون رو ببینم فکر میکنم که خودآگاهن. این حرف رو هر کدوم از شماهایی هم که دارید این ویدیو رو میبینید میتونید بزنید. اینکه فقط من یکی خودآگاهم، بقیه فقط ماشینایی هستن که خیلی پیچیدن و دارن کار ماشینی خودشونو میکنن. من از کجا میتونم مطمئن باشم رفیقم که این ویدیو رو برام ادیت میکنه خودآگاهه؟ شاید اونم یه ابرکلاد مثل همه شماها. پس اینکه نمیتونیم بفهمیم کلاود خودآگاهه یا نه چیز عجیبی نیست. بقیه رو از روی رفتار و واکنششون فرض میکنم خودآگاهن. و حالا درباره کلاود هم همین سوال مطرحه. کلاود یه توصیفی کرده، یه جوابی داده، یه رفتاری کرده که شبیه جواب یه انسان خودآگاهه. چطور به این جوابو فکر کنیم؟ ما خودمون هم نمیدونیم که زیر لایه ظاهری حرفا و احساسمون چه خبره. پس چطور میتونیم بگیم که کلاود از درون خودش خبر نداره پس خودآگاه نیست؟ و از اون طرف اگه همین حرفای کلاود رو از یه آدم دیگه میشنیدیم احتمالاً راحت میگفتیم که این یه آدم خودآگاهه، با اینکه نمیدونستیم که درونش چه خبره. اما باز انگار یه چیزی ته ذهنمون میگه که نه، کلاود فقط یه ماشینه. پس ما هم درباره خودمون هم درباره دیگران مجبوریم خودآگاهی رو از روی رفتار فرض بکنیم. خب این خیلی وضعیت ناجوریه. یه مسئله فلسفی هست، یه آزمایش ذهنی به اسم زامبی فلسفی، philosophical zombie. زامبی فلسفی چیه؟ فرض میکنن که یک موجودیه که دقیقاً مثل آدم حرف میزنه، رفتار میکنه، واکنش نشون میده، زندگی میکنه، اما اون چیزی که بهش میگیم حیات درونی نداره، احساسات نداره. رفتارش درست مثل رفتار آدمیزاده، حرفاش، کاراش، اما توش هیچ خبری نیست، هیچ خودآگاهی توش نیست. فیلسوفای زیادی درباره این مثال یا این آزمایش ذهنی نوشتن و فکر کردن. اینکه چطور میشه یه زامبی فلسفی رو از یه آدم خودآگاه تشخیص داد. اصلا میتونیم تشخیص بدیم؟ این مثال زامبی فلسفی درست به سوال ما مربوطه و به اون تجربه داکینز تو حرفایی که با کلادیا میزد. اگه رفتاری که میبینم همه نشونه‌های خودآگاهی رو داره، آیا بازم میتونم بگم درونش خالیه؟ شما میتونید یه زامبی فلسفی رو تصور بکنید، یه موجودی که فیزیکش همه اجزا و سیستم‌های فیزیکش مثل آدمه، مثل آدم واکنش نشون میده، حرف میزنه، رفتار میکنه، ولی خودآگاه نیست. آیا کلاود همون زامبی فلسفی نیست؟ اگه بگیم کلاود زامبی فلسفیه، یعنی داریم قبول میکنیم که همه نشونه ها رو داره ولی هیچ چیزی درونش نیست. اصلا چنین موجودی رو میشه فرض کرد، تصور کرد. اینجا دنیل دنت، فیلسوف مرحوم آمریکایی، وارد بحث میشه. دنت یه برخورد جالبی با این مسئله زامبی فلسفی میکنه که موضعش به نظرم باعث میشه از بقیه متفاوت باشه. دنت میگه که شما دارین فرض میکنید یک موجود زامبی هست که همه چیش مثل آدمیزاده و مثل آدم رفتار میکنه اما خودآگاه نیست و بعد میخواین اینو تشخیص بدین. دنت میگه اصلا خود این فرضه که داره ما رو به اشتباه میندازه. میگن فرض محال که محال نیست. نه خیر، اینجا فرض محال محاله. دنت میگه اگه یه ماشینی بسازیم انقدر پیچیده که همه چیش مثل یه موجود خودآگاه باشه، اون وقت یه ماشین پیچیده نساختیم، به موجود خودآگاه ساختیم. بیاین ورژن دنت رو از زامبی فلسفی ببینیم. فرض کنید یه ماشین خیلی پیچیده‌ای ساختیم که همه رفتار و واکنشش مثل آدمه. بعد یه سری مثلا سیستم‌های فیدبک و سنسورهای داخلی هم بهش اضافه کردیم که میتونه پردازش بکنه توش چه خبره. میتونه با اطمینان بگه که من خودآگاهم. دنت اسم اینو میذاره زیمبا به جای زامبی. خب حالا این زیمبا خودآگاهه؟ چجوری بفهمیم؟ خودآگاهی دنت میگه یک ماده افزودنی اضافی نیست. خودآگاهی مجموع همه اون پیچیدگی‌های عظیمیه که تو سیستم ما کار میکنه. تو ماجرای زامبی تصور میکنیم که
میشه یه ماشینی بسازیم که همه چی داشته باشه الا خودآگاهی. دنت میگه اشتباه اصلی درست همینجاست. اگه یه سیستمی تمام این پیچیدگی‌ها و فیدبک‌ها و بازخوردها رو داشته باشه، دیگه جایی برای یه چیز اضافی اسرارآمیزی به اسم خودآگاهی باقی نمیمونه. خودآگاهی برآیند همه اون پیچیدگی هاست. بیایم برگردیم به همون اتاق دربسته که اول ویدیو گفتم. ریچارد داکینز نشسته تو اتاق و مثلا از زیر در داره یادداشتاشو میفرسته بیرون و یکی از اون طرف جواب میده. داکینز وقتی اون جوابهای واقعا حیرت انگیز رو درباره زمان و مرگ و شعر از کلاد گرفت، شگفت زده شد. حتی شاید یکم ترسید. فکر کرد که شاید این ماشین تونسته باشه یه چیزی شبیه به حیات درونی رو جعل بکنه. داکینز داشت به کلاد نگاه میکرد و از خودش میپرسید که نکنه یه روح توی این ماشین بیدار شده. اما شاید سوال داکینز از اول بد فرموله شده. نه اینکه یه روحی توی ماشین بیدار شده، بلکه اینکه شاید ما برای اولین بار داریم میبینیم اون روحی که تو خودمون بیداره چقدر شبیه یه ماشین پیچیده است. یعنی اگه حق با دنیل دنت باشه، ماجرا کاملا برعکسه. انگار دنت میگه که داکینز داره به مانیتور نگاه میکنه و دنبال یه روح میگرده، در حالی که باید برگرده تو آینه خودش نگاه کنه و ببینه که خودش هم یک ماشینه. اینجا ایده یوزر ایلوژن دنت میتونه بهمون کمک کنه که بعداً یه وقت دیگه باید مفصل دربارش بگم. اما خلاصش اینه که اون من عمیق، اون احساس درونی که داریم، خودش یه بخشی از همین ماشینه، نه یه چیز جدا از اون ماشین. اون احساس عمیقی که ما نسبت به خودمون داریم، اون من یک پارچه‌ای که فکر می‌کنیم اون پشت نشسته و داره دنیا رو تجربه می‌کنه، اون همون آیکونای روی دسکتاپ مغز ماست. خود ما هم یک مجموعه‌ای هستیم از میلیاردها نورون و مدار شیمیایی و پالس الکتریکی. مغز ما برای اینکه بتونه توی این دنیای پرآشوب زنده بمونه و با بقیه ارتباط برقرار بکنه، یه قصه برامون ساخته، یک تصویر برامون ساخته، یه یوزر ایلوژن، یه توهم کاربری برامون ساخته. درک شهودی ما از خودمون، اون من یک پارچه، یه رابطه کاربریه به اسم خودآگاهی. اتفاقی که توی اون 2-3 روز بین داکینز و هوش مصنوعی افتاد این نبود که یک هوش مصنوعی ناگهان بیدار شد و انسان شد. اتفاق ترسناکتر و شاید باشکوه‌تر بود. اینکه انگار ما بالاخره یک آینه‌ای ساختیم که انقدر دقیقه و انقدر شبیه ما کلمه‌ها رو کنار هم میچینه که وقتی توش نگاه میکنیم برای اولین بار متوجه میشیم که خودمون هم چقدر مکانیکی هستیم. اون اتاق کناری، اتاق بغلی خالی نیست. یه ماشین اونجاست که داره یادداشت می‌نویسه. اما راز بزرگ و راز تکان دهنده ماجرا اینه که تو همین اتاقم فقط یه ماشین نشسته. اگه این محتوا براتون جالب بود، پیشنهاد میکنم که پلیلیست نرمش‌های فکری رو هم ببینید. سابسکرایب کانال یوتیوب رو فراموش نکنید و میتونید از طریق ممبرشیپ پرسه از این کانال یوتیوب حمایت بکنید. مرسی.